خدا مهر اون نوزاد رو به دل سیمرغ میندازه. زال هم بدون اینکه رودابه رو دیده باشه عاشق رودابه میشه. بعد از درگذشت فریدون، منوچهر 1 هفته عزاداری میکنه و روز 8 تاج پادشاهی رو بر سر میذاره و پادشاهی 120 ساله خودش رو آغاز میکنه. از پادشاهی منوچهر به بعد خاندانهای مهم پهلوانی در شاهنامه معرفی میشن. منوچهر بر تخت میشینه و سخنرانی اول خودش رو انجام میده. همه پادشاهان در شروع پادشاهی خودشون یک سخنرانی اولیه دارن که بهش میگن خطبه اول شاه. منوچهر هم اون خطبه اول رو برگزار میکنه و مهمترین بخشش اول تأکید بر بزرگی نژاد خودش هست که به فریدون میرسه و بعد از اون هم بر عدالت گستری تأکید میکنه و به نوعی چارچوب پادشاهی خودش رو بر مبنای عدالت ترسیم میکنه. بعد که خطبه منوچهر تموم میشه، پهلوانان هم یکی یکی بلند میشن و در ثنای پادشاه چند جمله‌ای میگن و شاه رو تمجید میکنن. مهمترین اون پهلوانان سام هست که اسمشو قبلا شنیده بودیم، سام نریمان، و یک تمجید مفصلی از منوچهر و پادشاهی جدیدش میکنه و به این شکل وفاداری خودش رو به پادشاه اعلام میکنه. همینجا داستان یک چرخشی داره و ما رو وارد زندگی خود سام میکنه. سام از پهلوانان بزرگ زمان خودش هست، اما بچه ای نداره و بعد از سالها انتظار همسرش باردار میشه. موقعی که همسرش زایمان میکنه و بچه به دنیا میاد، میبینن که بچه بانمک و خوشگلی است، اما موهای سفیدی داره و این یک ایراد وحشتناک بود. انگار یک نقص بزرگ هست، یک بچه غیر آدمیزاد به دنیا اومده. انقدر این خبر شوکه کننده بود که هیچ کس جرئت نمی‌کرد این خبر رو به سام برسونه، تا اینکه یکی از کنیزان سام پیش سام میره و بهش میگه خبر خوبی برات دارم، مژدگانی بده، خدا پسری بهت داده، این پسر سالم هست، قوی هست، هیچ عیب و ایرادی نداره غیر از اینکه موهای سفیدی داره و انگار پیر به دنیا اومده، زال به دنیا اومده. سام آشفته میشه، با عجله میاد به حرمسرای خودش و بچه رو میگیره توی بغلش و بچه رو میبینه که موهای سفیدی داره. شوکه و مضطرب میشه و شروع میکنه به گلایه از خدا. میگه این بچه دیو چیه که به من دادی؟ اگر من گناهی کرده بودم چرا عقوبتش رو سر این بچه خالی کردی؟ من پهلوان بزرگ این کشور هستم، اگر از من بپرسن این بچه چیه من چه جوابی بدم؟ این مایه ننگ و شرمساری من هست. و با همین توجیهات و با همین ناراحتی بچه رو از خونه میبرن بیرون و کنار یک کوه رهاش میکنن و برمیگردن خونه. از قضا این کوه همون جایی هست که خانه سیمرغ اونجا هست. اون پرنده افسانه‌ای بالای این کوه خونه داره. سیمرغ هم طبق عادت هر روزش که میره به دنبال شکار برای بچه‌های خودش، این نوزاد رو میبینه و این نوزاد رو به عنوان یک شکار به منقارش میگیره و میاره بالای کوه توی خونه خودش که اینو به بچه‌های خودش بده که بخورن. اما انگار چیزی که خدا قسمت کرده متفاوت هست. خدا مهر اون نوزاد رو به دل سیمرغ میندازه و سیمرغ اون رو کنار بچه‌های خودش نگه میداره و بزرگش میکنه. به این شکل که وقتی شکار میکرد، غذاهایی که برای بچه‌های خودش می آورد، اون تکه گوشت‌های کوچکتر رو به زال میداد تا با مکیدن اون گوشت‌ها تغذیه کنه و بزرگ بشه. سالها میگذره، زال به نوجوانی میرسه، نوجوان قوی و درشتی میشه. کاروان‌هایی که برای تجارت از اون منطقه رد میشدن زال رو میبینن. خبر زال همه جا میپیچه و این خبر به گوش خود سام هم میرسه. اما سام انگار هنوز باور نداره که این بچه‌ای که بزرگ شده همون نوزاد خودش هست. انگار یک عذاب وجدانی توی ذهنش به وجود میاد به خاطر کاری که سالها پیش در حق پسرش کرده بود. تا اینکه یک شب خواب میبینه که شخصی از هندوستان میاد و به سام مژده پسرش رو میده و به نوعی خبر بازگشت اون رو به سام میده. سام از خواب میپره، توبه میکنه، اون خواب رو به حساب عذاب وجدان خودش میذاره، اما هنوز انگار باور نداره که پسر خودش هنوز زنده است و این جوانی که همه ازش تعریف میکنن پسر خودش هست. دوباره شب میشه و سام هم انگار به خواب پناه میبره تا از شر این عذاب وجدان خلاص بشه، اما دوباره توی خواب میبینه که جماعتی از هند اومدن و این بار با تندی با سام حرف میزنن و میگن تو از موی سفید پسرت خجالت کشیدی؟ الان موهای خودت چه رنگیه؟ خودت در آستانه پیری هستی و موهای سفید داری.
این چیزی بود که تو ازش خجالت بکشی و پسرتو سر راه بذاری؟ سام آشفته از خواب میپره و به سرعت پای همون کوهی میره که چند سال پیش زال رو اونجا گذاشته بود. اما میبینه انگار این کوه یک کوه عادی نیست، یک کوه بلند و بزرگ و سخت هست. بالا رفتن از اون کار آدمیزاد نیست. اینجا توبه میکنه و به درگاه خدا دعا میکنه که اگر این پسر من هست، منو کمک کن تا بتونم به پسرم برسم. اینجا سیمرغ سام رو میبینه که به دنبال پسرش اومده، میره پیش زال و براش توضیح میده که پدر تو اومده دنبالت و الان شایسته است که من تو رو پیش پدرت ببرم. زال اینجا دلگیر میشه و به سیمرغ میگه میخوای از شر من خلاص بشی؟ خونه من اینجاست، من جای دیگه ای ندارم برم. من اینجا بزرگ شدم و اینجا حس خونه دارم. اما سیمرغ با زال صحبت میکنه و دلشو نرم میکنه و میگه برو حالا مدتی امتحان کن، شاید از تمدن خوشت اومد، تو پهلوان زاده هستی، احتمالاً کاخ و خونه زندگی مرتب و بزرگی داری، برو امتحان کن، شاید از جامعه انسانها بدت نیومد. و برای اینکه نشون بده من نمیخوام از شر تو خلاص بشم، چند تا پر خودش رو میکنه و به زال میده و میگه اگر داستانی برات پیش اومد، دوچار مشکل شدی، یکی از پرهای منو روی آتیش بذار، بسوزون و من بلافاصله میام به کمک تو. به این ترتیب دوباره زال رو به منقار میگیره، از بالای کوه پایین میاره و اون رو تحویل پدرش میده. سام هم برای اولین بار پسر خودش رو میبینه، یک پسر خوشتیپ، اندام پهلوانی، سالم، زیبا. پسرش رو در آغوش میگیره، گریه میکنه، ازش طلب بخشش میکنه و با شادی و جشن اون رو به شهر برمیگردونه. تمام پهلوانان به استقبال سام و زال میان، لباس پهلوانی بهش میدن، هدایایی بهش میدن. این خبر به پادشاه میرسه و منوچهر پسر خودش رو میفرسته که سام و زال رو بیارن به دربار و از نزدیک شاهد ماجرا باشه. پسر منوچهر هم که اسمش نوذر هست میره دنبال سام و زال، اون دو رو دعوت میکنه به دربار منوچهر و اونها رو همراه خودش به داخل کاخ منوچهر میاره. منوچهر هم به سرعت به استقبال سام و زال میره، از دیدن زیبایی و بزرگی زال تعجب میکنه، شگفت زده میشه، خوشحال میشه، هدایای زیادی به سام و زال میده و رو میکنه به سام رو توصیه میکنه که هوای این پسرتو بیشتر داشته باش و اذیتش نکن دیگه. بعد ستاره شناسان و دانشمندان رو دعوت میکنه، طالع بینی زال رو انجام میدن و میفهمن که زال یکی از پهلوانان بزرگ ایران خواهد شد. از شنیدن این خبر مجددا خوشحال میشن. منوچهر هم یک حکمی امضا میکنه و فرمانروایی مناطق زابل و سیستان رو به سام، زال و خاندان اونها میسپره. بعد هم منوچهر برای سام و خاندان اون دعا میکنه، اسب پهلوانی به زال میدن و اونها رو راهی سیستان میکنن. سام با پسرش به سیستان میرسن، اونجا هم یک جشن و استقبال بزرگی برگزار میشه و بعد از چند روز استراحت سام آماده یک مأموریت میشه، زال رو پیش خاندان خودش میذاره و اونها رو توصیه میکنه به مراقبت از زال و آماده رفتن میشه. زال اینجا یک شکایتی میکنه از پدرش و میگه من چرا همیشه باید از تو دور باشم؟ روز اول که منو کنار کوه گذاشتید، بعد منو از سیمرغ گرفتید که انگار خانواده من بود، الان هم که تازه تو رو پیدا کردم تو داری منو تنها میذاری و میری. سام باهاش همدردی میکنه اما بهش میگه تو چیزهای زیادی برای یادگیری داری، اینجا بمون، دانشها و هنرها رو یاد بگیر، از لذتهای دنیا استفاده کن و از هیچ چیزی خودتو محروم نکن. انگار یکی از فلسفه های شاهنامه همین هست که از نعمت دنیا هیچ وقت خودتو محروم نکن، لذت ببر و به دیگران هم ببخش. زال توی سیستان میمونه و مشغول یادگیری میشه، تبدیل به یک پهلوان و دانشمند بزرگ میشه و تمام هنرها و آداب بزرگی رو یاد میگیره. یک روز که ظاهراً حوصله‌اش سر رفته بود، به همراه چند تا از پهلوانان سیستان یک گشت و گذاری میکنه و به سمت کابل میره. حاکم کابل که یک شخصی است به اسم مهراب خبردار میشه که زال به اونجا اومده، سریع به استقبالش میره، هدایای گرانبهایی برای زال میبره و اونو به اصطلاح خیلی تحویل میگیره. زال هم میره جلو و یک احوال پرسی میکنه و به نوعی تحت تأثیر جایگاه و پرستیژ مهراب قرار میگیره. بعد از اینکه مهراب اونجا رو ترک میکنه، زال رو میکنه به اطرافیانش و تمجید میکنه از مهراب و میگه چه آدم با کمالاتی بود و من تحت تأثیر اخلاق و روحیه و حتی ظاهر این شخص قرار گرفتم.
یکی از اون اطرافیان زال جواب میده که تازه کجاشو دیدی، مهراب یک دختری هم داره که خیلی زیبا هست، خیلی باهوش هست و شروع میکنه به توصیف زیبایی های دختر مهراب که اسمش هست رودابه. زال هم بدون اینکه رودابه رو دیده باشه عاشق رودابه میشه و ساعتها به رودابه فکر میکنه. روز بعد مهراب پیش زال میره و زال رو به قصر خودش دعوت میکنه، اما زال در نهایت احترام این دعوت رو رد میکنه و میگه اگر منوچهر و پدرم متوجه بشن که من به قصر تو اومدم ناراحت میشن. دلیل این ناراحتی هم این هست که مهراب از نوادگان ضحاک هست و همین قضیه رو پیچیده میکنه. مهراب هم در ظاهر میپذیره و به تصمیم زال احترام میگذاره، اما کمی دلچرکین و دلخور میشه. از اون طرف اما بزرگان ایران زال رو تحسین میکنن که توی چنین موقعیتی این مصلحت اندیشی رو انجام داد و به دربار مهراب نرفت، غافل از اینکه زال توی دلش عاشق رودابه هست و همچنان منتظر فرصتی است که بتونه واقعا به قصر مهراب بره و رودابه رو از نزدیک ببینه. این عشق زال و رودابه یک داستان مفصل و پرماجرایی هست که به زودی بهش میرسیم.